وقتی تلاش مساوی نیست. در هر رابطه‌ای که ما بیشتر از طرف مقابل برای بقای رابطه تلاش کنیم، تعادل رابطه به هم می‌خورد و هم خودمان خسته می‌شویم و هم طرف مقابل دچار سوء برداشت می‌شود. تمام رابطه‌های صمیمانه احتیاج به تلاش دارند، اما تا این تلاش‌ها مساوی نباشند، رابطه نمی‌تواند محکم و واضح جلو برود و حرکت کند. وقتی تلاش‌های ما زیادی باشد، طرف مقابل ممکن است دو پاسخ به ما بدهد: یا هر روز بیشتر از مسئولیت خودش در رابطه فرار کند و منفعل شود، و یا هر روز پرتوقع‌تر شود و تلاش‌های ما را وظیفه ببیند. مهر ورزیدن و تلاش کردن در رابطه‌های سالم مرز دارد و هیچ مهر ورزیدن زیادی نتوانسته رابطه‌ها را نجات دهد. رفتارهای ما با آدم‌هایی که با ما در رابطه هستند این اجازه را می‌دهد که آیا ما را نادیده بگیرند و یا برای ما تلاش بکنند. ما همه لایق داشتن دوستان و رابطه‌های صمیمانه‌ای هستیم که به ما احساس با ارزش بودن بدهند، که ما را ببینند و به ما احترام بگذارند و بگذاریم و برای داشتن ما تلاش کنند، درست همانطور که ما باید تلاش کنیم و احترام بگذاریم. ما همه لایق داشتن آدم‌هایی هستیم که هر از گاهی حال ما را بپرسند و بخواهند با ما معاشرت کنند، اما نه به قصد خاص و یا رفع مشکلی. ما همه لایق آدم‌هایی هستیم که گاهی وقتی خبری از ما نیست و رابطه را کسی دنبال نمی کند از ما خبری بگیرند و بپرسند حال دلت چطور است. ما همه لایق داشتن آدم‌های صبور و همدل هستیم، اما نمی‌دانیم که چقدر رفتار خودمان در شکل دادن رفتار دیگران نقش دارد. اگر می‌دانستیم در بسیاری از مواقع تلاش‌هایمان را برای مدتی قطع می‌کردیم و از دور به رابطه‌هایمان با صبوری نگاه می‌کردیم تا ببینیم آیا طرف مقابل شروع به تلاش کردن می‌کند یا نه، آیا جای خالی ما را حس می‌کند یا نه، یا نشسته است تا انتظار دارد که خودمان برگردیم و رابطه را ترمیم کنیم. آدم‌ها به ذات احتیاج به مرز و قانون دارند. درست است که مهر ورزیدن، دوست داشتن و همدل و همراه بودن برای دوستان و رابطه‌های صمیمانه‌مان زیبا و دلگرم کننده است، اما باید حواسمان به مقدار مهرورزی و مقدار تلاش‌هایمان باشد. تلاش‌های زیادی رابطه را از تعادل خارج می‌کند و محبت زیاد رابطه را خفه می‌کند و رابطه نمیتواند با درکی متقابل و تلاشی یکسان جلو برود. اگر مدت هاست که برای رابطه تان تلاش میکنید اما احساس میکنید که دیده نمیشوید و یا احساس میکنید که اگر رابطه ها را رها کنید کسی از شما خبری نمیگیرد و فراموش میشوید، بهتر است کمی رابطه را به حال خودش بگذارید. در این فرصت اگر جای خالی شما حس شود و بخواهند برای شما تلاش کنند، این کار را میکنند. وقتی توقع داریم صمیمیت همیشگی باشد. ما وقتی وارد رابطه هایمان میشویم میخواهیم همه چیز همیشگی باشد، همیشه کنارم بماند، همیشه درکم کند، همیشه خوشحال باشیم. وقتی ما با آدم ها در رابطه قرار میگیریم یعنی با جهانی ناپایدار و متلاطم وارد رابطه میشویم. ما همه آدم هستیم و جهان درونی ما مملو از غیر قابل پیش بینی ها و موقت هاست. پس همه شبیه به هم احساس ها و طبعاً رفتارهای موقت را تجربه می‌کنیم که بستگی به حال دنیای درونیمان دارد و این یعنی در رابطه با آدم‌ها همیشگی وجود ندارد. همیشگی مربوط به موجود و یا وجودی غیر از انسان است. هر آنچه به انسان ختم می‌شود موقت است. زیبایی رابطه‌ها هم در این است. وقت ما محدود است و آدم‌ها در رابطه‌هایشان تغییر می‌کنند و رویای همیشگی بودن را به چالش می‌کشند. هیچ چیز همیشگی نیست. اما در رابطه‌های موفق و طولانی مدت بودنها و حضور داشتن آدم‌ها بیشتر از نبودن‌هایشان است. آدم‌ها نمی‌توانند همیشه در کنار ما بمانند چون به خلوت احتیاج دارند، گاهی حتی به انزوا احتیاج دارند، گاهی خشمگین هستند و می‌خواهند تنها باشند، گاهی خسته هستند و می‌خواهند حضور کمتری در رابطه داشته باشند. در نهایت آدم‌ها نمی‌توانند همیشه تمام و کمال در رابطه باشند، اما قطعاً در رابطه‌های موفق آدم‌ها در مواقع درستی در رابطه حضور دارند و سعی می‌کنند برای رابطه تلاش کنند.
می توانند همیشه نباشند، اما در لحظه های سخت به ما کمک کنند. آنقدر دور نمی شوند که احساس کنیم معلق شدیم و آنقدر خلوت می دهند که یاد بگیریم در رابطه باشیم و مستقل بودن و تنها بودن را تجربه کنیم. توهم همیشگی بودن یک ویژگی در آدم‌ها و رابطه‌ها توهم دردناکی است. به نظر می‌رسد این یک آرزوی دست نیافتنی برای انسان‌ها بوده است. به همین دلیل بسیار تلاش می‌کنند که به دنیا نشان دهند همیشگی‌ها وجود دارند، مثل باقی افسانه‌ها که چون نمی‌خواهیم قبول کنیم حقیقت ندارند، روز به روز بیشتر افسانه سرایی می‌کنیم و واقعی‌تر جلوه‌اش می‌دهیم، چه با کمک فیلم و داستان، چه شعر و عکس. و ما هم که در آرزوی داشتن همیشگی هستیم، این تلاش‌ها را باور می‌کنیم و هر روز سرخورده‌تر می‌شویم که چرا برای ما همیشگی نیست. توهم مصری است. مواظب سرایت توهم به معنای زندگی و رابطه‌هایتان باشید. توهم‌های دست جمعی شبیه به موجی میشوند، یا توهم‌های دست جمعی شبیه به موجی میشوند که معناهای ذهنمان را تغییر میدهد بدون اینکه بدانیم که یا کجا واقعیت رابطه ها را از دست داده ایم و دل به توهم‌ها سپرده ایم. همیشگی در روابط وجود ندارد. حتی در امن ترین و طولانی ترین روابط همه چیز زنجیره‌ای از رفتارها و احساسهای موقت است. وقتی به دنبال خشم در هر تمام شدنی هستیم، در کودکی یاد گرفته ایم که در هر تمام شدنی خشمی وجود دارد و هر تمام شدنی یک اتفاق بد است. حالا بزرگ شده ایم و نمیتوانیم با این حقیقت کنار بیاییم که رابطه ها میتوانند تمام شوند و لازم نیست برای هر تمام شدنی از آدم مقابلمان خشمگین باشیم و به دنبال حمله کردن و حرف زدن در مورد آن شخص باشیم. حالا بزرگ شده ایم و شبیه آدم‌های بزرگ‌های قبلی باید کسی محکوم باشد. یا به عبارت دیگر، حالا بزرگ شده ایم و شبیه آدم بزرگ‌های قبلی باید کسی محکوم باشد و کسی مظلوم تا داستان تمام شدن رابطه منطقی به نظر برسد. حقیقت این است که رابطه ها می توانند تمام شوند، چون گاهی رابطه ها از جایی به بعد کار نمی کنند. می تواند کاراکتر بد و خوب نداشته باشد، می تواند اصلا خشم نداشته باشد و می تواند بسیار بالغانه و منصفانه تمام شود. بالغانه چون ما آدم ها یه بزرگی هستیم که قرار است با حقایقی برخورد کنیم که در کودکی توان هضم آنها را نداشتیم، و منصفانه چون آنقدر بزرگ هستیم که مانند کودکان به دنبال آدم بد ماجرا نمیگردیم. آن دورانی که حتما میبایست آدم بدی ما را آزار میداد و ما باید مورد ظلم قرار میگرفتیم تا رابطه تمام شود به آخر رسیده است. ما اکنون بزرگ هستیم و لازم است دنیا را از دریچه کودکی که همه آدم‌ها را خوب یا بد می‌بیند بررسی نکنیم. اگر در رابطه‌ای هستیم که کار نمی‌کند، لازم نیست حتما طرف مقابل آدم بدی باشد تا بتوانیم جرأت پیدا کنیم و از رابطه بیرون بیاییم. لازم نیست در حرف‌ها و داستان‌هایمان به دنبال هرچه بدتر نشان دادن طرف مقابلمان باشیم. آنقدر بزرگ باشیم که حقایق را ببینیم و در جانمان بنشینند و کمی ظرفیت درونیمان را تغییر دهند. پذیرش حقایق به ما کمک می‌کند تا واقعی‌تر تمام شدن رابطه ها را درک کنیم. اگر به ما یاد می‌دادند که گاهی رابطه ها کار نمی‌کنند و برای تو و برای این کار احتیاج به حمله و خشم نیست، امروز راحت‌تر می‌توانستیم با آدم‌ها وارد رابطه شویم بدون کوله باری از خشم‌های دفن شده از آدم‌های رابطه‌های قبلی و بدون توهم این جمله یا دوست است و یا در گروه دشمن است. هر خداحافظی و تمام شدنی به معنای این نیست که طرف دشمن ما شده است. اگر روابطی که داریم در ذهنمان به دو دسته تقسیم شوند، یعنی دوست‌ها یعنی خوب‌ها و دشمن‌ها یعنی بدها، قطعاً همچنان شبیه به یک کودک به دنیا نگاه می‌کنیم و این نوع نگاه ما را در نوسان عشق و نفرت از آدم‌ها قرار می‌دهد. آدم‌ها همه بخشی از تجربه‌های ما هستند، تجربه‌های خوشایند و دوست داشتنی، تجربه‌های ناخوشایند اما مفید و تجربه‌های خنثی و معلق که نمی‌دانیم چه شده است. اگر می‌توانید به رابطه‌ها با این دید نگاه کنید، به دنیای آدم بزرگ‌های بالغ و پخته خوش آمدید. وقتی سریع وارد رابطه جنسی می‌شویم، تصور کنید بدن شما خانه آدم درونی شماست که قرار است از اون محافظت کنید. قطعاً وقتی آدمی در شما زندگی می‌کند باید بتوانید نسبت به آسیب‌هایی که می‌بینید حساس باشید و از احساس‌های او محافظت کنید.
خانه شما محل امن آدم درونیتان است. این فضا آنقدر باید امن باشد که اضطراب را از او دور کند. زمانی در رابطه هایتان رابطه جنسی داشته باشید که پایه های رابطه امن باشد، که شما احساس امنیت کنید. با در دسترس گذاشتن مدام بدنتان برای طرف مقابل در رابطه‌ای که هنوز مشخص نیست شما در چه جایگاهی هستید، تنها آدم درونیتان را مضطرب می کنید و امنیت درونی خودتان را از دست می دهید و احساس می کنید مدت هاست بدون دلیل مضطرب هستید. رابطه جنسی در ابتدای رابطه وقتی هنوز همه چیز مبهم است ممکن است به ادامه رابطه کمک کند، اما به بقای رابطه کمکی نمی کند. این صمیمیت و امنیت است که بقای رابطه را تضمین می کند. اگر بدانیم چقدر برگرداندن امنیت به فضای خانه‌مان سخت است، مخصوصا اگر شخصی قبلترها زخمیمان کرده باشد، دیگر به راحتی اجازه نمی دهیم قبل از صمیمی شدن و احساس امنیت کسی وارد خانه شود. اگر می خواهید بعدتر در دام سرزنش خود نیفتید، صبور بودن را تمرین کنید و به درونتان و منطقتان احترام بگذارید. وقتی منطق و درون هر دو امنیت را حس کنند، آن وقت از هیچ رفتاری پشیمان نخواهید شد، حتی اگر رابطه تمام شود. آنگاه این جمله را تکرار نخواهید کرد: از من سوء استفاده کرد و بعد سرد شد و خبری از آن نیست. این جمله معمولا به رابطه جنسی اشاره می کند که بسیار زود اتفاق افتاده، زودتر از واضح شدن صمیمیت و امنیت در رابطه. اگر می‌خواهید وارد رابطه‌های صمیمانه پایدار شوید، بهتر است اول به حریم خانه‌تان احترام بگذارید تا دیگران هم این حریم را حس کنند. احترام به خودتان در هر شرایطی برای آدم‌های اطرافتان مرز می‌کشد و آنها نمی‌توانند از مرز شما جلوتر بیایند مگر اینکه بتوانند اعتماد شما را جلب کنند. در رابطه‌ای که اکنونش مبهم و آسیب زننده است، رابطه جنسی هیچ چیز را تغییر نمی دهد، فقط همه چیز را مبهمتر و شما را زخمیتر می کند. قبل از رابطه جنسی حقایق رابطه را ببینید و به خودتان فرصت بدهید که شناخت خوبی از آینده و رابطه با طرف مقابلتان داشته باشید. تنها در این صورت است که حتی با تمام شدن رابطه هیچگاه خودتان را سرزنش نخواهید کرد و رابطه شبیه به یک تجربه در ذهن شما بایگانی خواهد شد، نه شبیه به سرزنش و احساس مورد سوء استفاده قرار گرفتن. وقتی خودمان را سرزنش می‌کنیم، خودمان را برای آنچه در رابطه هایمان تجربه کردیم سرزنش نکنیم. سرزنش باعث می شود که ما با آدم ها در ذهنمان گیر کنیم و نتوانیم آنها را پشت سر بگذاریم. حقیقت این است که گاهی با سرزنش کردن خودمان از یاد میبریم که بخشی از ما حق دارد اگر هنوز درگیر رابطه‌ای و یا آدمی از گذشته‌مان است، حق دارد، چون غم عمیقی را در آن رابطه تجربه کرده است. غم تنهایی. در بیشتر مواقع ما در ذهنمان درگیر آدم‌هایی می‌شویم که تنها ترمان کردند. یعنی وقتی به گذشته و رابطه‌ای که با آن آدم داشتیم نگاه می‌کنیم، متوجه می‌شویم چقدر با او تنها بودیم. همه ما رابطه‌هایی را تجربه کردیم که طرف مقابلمان با ما بوده است، اما انگار که هیچ حضوری نداشته است، انگار که نمی‌دیده و یا حس نمی‌کرده و این غم بزرگی است و غم بزرگی را به وجود می‌آورد. برای گذر این درد به زمان و همدلی با خودمان نیاز داریم، نه سرزنش و فشار. در هر حال رابطه هایی که ما را تنها تر می کنند رابطه های آسیبزا هستند. درست است که تنهایی بخشی از هستی است و ما ناگزیر با آن مواجه می شویم، اما قرار نیست مدام در معرض تنهایی قرار بگیریم. اگر خودمان تصمیم بگیریم که زخمی شویم و آسیب ببینیم، این تنها بودن سالم نیست و ترمیم این آسیب به گذر زمان احتیاج دارد. ما وارد رابطه ها می شویم که از حجم تنهایی که داریم کم شود. ما وارد رابطه ها می شویم که بی نیاز از التماس کردن و بی نیاز از تحسین شدن، درک شدن را حس کنیم. باید روزی یاد بگیریم که اگر رابطه‌ای نمیتواند به ما چیزی اضافه کند، حداقل ما را تنها تر نکند و این
یکی از سخت‌ترین درس‌های ما از رابطه‌هایمان است. به خودمان فرصت بدهیم که درس‌های سخت را با پذیرش بیشتر و همدلی عمیق‌تر یاد بگیریم. ما بیشتر از هر چیزی به آغوش خودمان احتیاج داریم، آغوشی گرم که پذیرای تمام تصمیم‌ها و انتخاب‌هایی باشد که در گذشته داشتیم، آغوشی که آرام آرام مرهم ما می‌شود و دردها را کم می‌کند تا بتوانیم به سراغ رابطه بعدی و درس بعدی برویم. وقتی در رابطه با شخصی هستیم که در رابطه دیگری هم هست، رابطه با فردی که در رابطه دیگر است تنبیه است، تنبیهی که خودمان برای خودمان در نظر گرفتیم، تنبیهی که دردش بسیار بیشتر از رضایت و دلبستگی است که در رابطه به دست می آوریم. وقتی وارد رابطه با آدمی می شویم که درگیر شخصی دیگر است، یعنی با درونمان و خودمان در جنگی همیشگی هستیم. در واقع آدم درونی ما را در یک بازی دردناک قرار می دهیم، بازی که اثبات قدرت است، بازی اثبات قدرت. اگر بتوانیم کاری کنیم که رقیب کنار برود، تصورمان این است که همراهمان با کنار گذاشتن دیگری این پیام را به ما داده است: تو را بیشتر دوست دارم. آنگاه احساس پیروزی می‌کنیم و برای مدتی خودمان را دوست داشتنی می‌بینیم. در نهایت پیروزی احساس قدرت و دوست داشتنی بودن می‌دهد. اما چه فایده‌ای دارد هزاران دوستت دارم شنیدن وقتی خودمان با درونمان با تنبیه و آزارگری رفتار می‌کنیم. برای همین است که وقتی خودمان نمیتوانیم رابطه خوبی با خودمان داشته باشیم، از همه چیز تنها به صورت موقتی میتوانیم لذت ببریم و به همین علت است که وقتی رقیب هم کنار میرود، بعد از مدتی متوجه میشویم که حال درونیمان خوب نشده است و نمیتوانیم آرام بگیریم. راضی شدن به آدمی که در رابطه دیگر گیر کرده است نشان دهنده ظلم ما به درونمان است. یعنی درونمان آنقدر دوست داشتنی و قابل احترام نیست که او را لایق رابطه‌ای مشخص نه معلق و برزخی بدانیم و انتخاب این نوع رابطه‌ها یعنی ما خودمان را شرطی دوست داریم. زمانی که دوستش خواهیم داشت که در بازی برنده شود و بشود نفر اول. غافل از اینکه این برنده شدن قلب او را شاد نخواهد کرد، چون اون نفر اول زندگی ما نیست، چون ما او را آزار میدهیم و او را درد میدهیم و انتظار داریم در درد جلو برود و بازی ذهنی ما را برنده شود. غافل از اندوهی که در قلبش هست و خستگی مداومش از انتظار اینکه رقیب کنار برود بلکه برنده شود و ما از او راضی شویم. و ای کاش راضی می شدیم و ای کاش آرام می گرفتیم. ما آرام نخواهیم گرفت مگر اینکه درد درون ما را ببینیم و متوجه شویم که اندوه و خشمی دارد از اینکه آدمی را برایش انتخاب کردیم که گیج است، که در رابطه‌ای دیگر است. غمش را حس کنیم و متوجه شویم چقدر این رابطه خسته‌اش می‌کند و از درون پیرش می‌کند و بهتر است به صورت خودمان نگاه کنیم به چه قیمتی می‌خواهیم او را برنده کنیم. وقتی دنیا را به دو دسته تقسیم می‌کنیم، تا زمانی که در ذهنمان دنیا و آدم‌ها به دو دسته و دسته‌های خوب‌ها و بدها تقسیم می‌شوند، نمی‌توانیم رابطه‌های بالغانه و پایدار را تجربه کنیم. وقتی ما در ذهنمان دسته خوب‌ها و بدها داریم، یعنی در بیشتر مواقع دو حالت رفتاری اغراق شده را انجام می‌دهیم، یا در حال دوست داشتن، عشق ورزی و محبت کردن افراطی هستیم و یا در حال تخریب، بدگویی، قهر و جدا شدن. و قطعا هر رفتار افراطی روزی رابطه های ما را خراب می کند. هر رفتار افراطی یعنی حتی محبت افراطی برای رابطه خطرناک است. همانطور که خشم های افراطی. جدا کردن آدم ها به خوب و بد هیچگاه به ما اجازه نمیدهد که بالغانه برخورد کنیم و تصمیم های درستی بگیریم. این جدا کردن همیشه ما را تحت فشار قرار میدهد که همین اکنون تصمیم بگیریم که آیا فرد مقابلمان یا مقابلم آدم خوبی است یا که باید محبت کنیم و یا آدم بدی است که باید تنبیهش کنیم. به همین علت تصمیم‌های عجولانه مملو از عشق یا مملو از خشم و تنفر می‌گیریم. این نوع تصمیم‌ها آرام آرام آدم‌های اطرافمان را خسته می‌کند و احتمال اینکه در سال‌های آینده هیچ رابطه صمیمانه‌ای برای خودمان باقی نگذاریم زیاد است. ما همه به رابطه‌های صمیمانه احتیاج داریم و رابطه‌ها را آدم‌ها تشکیل می‌دهند و اگر بزرگسال هستیم بهتر است با این حقیقت کنار بیاییم که آدم‌ها مجموعه‌ای از رفتارهای دوست داشتنی و دوست نداشتنی هستند. تقسیم بندی آنها به شدت به ما آسیب می‌زند،
چون هر رفتاری که ما را از حقیقت دور کند به ما آسیب میزند و قسمت تلخ ماجرا آنجاست که نمیفهمیم و نمیتوانیم بسنجیم که چقدر رفتار خودمان کودکانه است و ابراز خستگی هم میکنیم که چقدر آدم‌ها بد شدند و چقدر محبت ما را بی‌پاسخ میگذارند و چقدر آدم‌ها تغییر کردند. رابطه‌های صمیمانه هم مشمول قانون بقا هستند، یعنی هر چقدر انعطاف پذیری ما در رابطه، یعنی نه منفعل بودن و درماندگی و برده شدن بیشتر باشد و تحمل ما نسبت به تعارض‌های رفتاری در آدم‌ها بیشتر باشد، احتمال اینکه در رابطه‌ها پایدارتر یا در رابطه‌های پایدارتر به بهتری قرار بگیریم بیشتر است. و برای منعطف شدن احتیاج داریم که گاهی تحمل کنیم، کمتر حسب بکنیم، کمتر حرف بزنیم و کمتر واکنش افراطی نشان دهیم. صبورتر باشید نسبت به ویژگی هایی که در آدم ها دوست ندارید. لازم نیست همیشه واکنشی نشان دهید، گاهی واکنشی نشان ندهید تا این تقسیم بندی آدم های خوب و بد در ذهنتان کمتر شود. آنگاه آرامش بیشتری حس خواهید کرد، هم در رابطه هایی که دارید هم در درونتان. نامه: اگر می توانستم تو را از غمها دور نگه می داشتم و کاری می کردم که هیچگاه اشک از چشمانت سرازیر نشود مگر برای خنده های بدون وقفه. اگر می توانستم تو را از سختی ها دور نگه می داشتم و دنیا را همیشه به کامت می گرداندم. اگر می توانستم کاری می کردم که هیچگاه آسیب نبینی و دلت نشکند. اگر می توانستم کاری می کردم که هیچگاه ناامید نشوی. اگر می توانستم خیلی کارها برایت می کردم، اما نمی توانم. من نمی توانم دنیا و قوانین دنیا را تغییر دهم. نمی توانم کاری کنم که پیر نشوی، که طرد نشوی، که اشتباه نکنی، که آسیب نبینی. من هیچگاه نمی توانم شبیه یک احمق با تو برخورد کنم و به تو بگویم همه چیز درست می شود. من نمی توانم به تو دروغ بگویم که قرار است همیشه احساس خوشبختی کنی. من نمیتوانم چیزی را تغییر دهم که در دستان من نیست، اما میتوانم یک کار انجام دهم. من میتوانم در تمام لحظه‌ها همراهت باشم و از تو حمایت کنم. من میتوانم در تمام غم‌ها، خشم‌ها و ناامیدی‌ها کنارت باشم تا تو با خیال راحت تجربه کنی. من مسئولیت تو را قبول میکنم در هر شرایطی که باشی، در هر موقعیت سختی که باشی. سخت‌ترین موقعیت‌ها را تصور کن، تلخ‌ترین از دست دادن‌ها، از دست دادن پدر، مادر، فرزند و برادر، تمام سرمایه زندگیت، زیباییت، ورشکسته شدنت، زشت، تمام برچسب‌های دنیا را تصور کن. تمام قضاوت‌های بیرحمانه مردم را، بیوه، ورشکسته، زشت، اجاق‌کور، لنگ، سد پایین، بی پول، بی کلاس و غیره و غیره و غیره رو تصور کن. تمام اینها رو تصور کن. تمام آن لحظه هایی که از ترس نمیتوانستی راه بروی، آن ترس را حس کن. حالا به چشمهای من نگاه کن. تو دوام خواهی آورد، چون من دوستت خواهم داشت برای همیشه. چون تمام سختی ها، برچسب ها و ترس ها فقط بخشی از اتفاقهایی هستند که برای تو افتاده و من مسئولیت تمام تو را قبول میکنم. تو برای من جدا از هر آنچه برایت اتفاق افتاده و جدا از هر آنچه دیگران فکر میکنند وجود داری و ارزشمند هستی. تو برای من کامل و زیبایی با تمام تجربه های سخت و زخم های خوب نشده. تو برای من هستی، دوام خواهیم آورد. پیشنویس: تصور کنید که قرار است پا به دنیا بگذارید، قرار است به دنیا بیایید. نوزادی کوچک را تصور کنید که شما هستید. به او چه میگویید؟ آیا حاضرید کنارش بایستید و در تمام تجربه های زندگی همراهش باشید؟ ببینید خودتان را. اکنون در تجربه ای از زندگیتان هستید، تجربه تلخ، سخت یا شاد. در هر تجربه ای که هستید کنار خودتان بایستید و خودتان را در آغوش بگیرید. او دوام خواهد آورد. وقتی در آدم‌ها احساس تنهایی را برمی انگیزیم، گاهی درست همان آدم‌هایی تنهاییمان می‌کنند که هیچگاه حدس هم نمی‌زدیم. می‌توانند اینقدر بی‌تفاوت و سرد برخورد کنند. برانگیختن احساس تنهایی در دیگران کار سختی نیست. همین که بدون دلیل محو شویم، همین که بی دلیل خبر نگیریم، گرم سلام نکنیم و احساس خاص بودن را از آدم‌ها بگیریم، آنها را در رابطه یا در رابطه‌مان تنها کرده. به همین راحتی، همین که توضیح ندهیم و برویم، همین که آنها را نگاه نکنیم، درست در زمانی که احتیاج به دیدن شدن ما دارند. ببخشید. به همین راحتی،
همین که توضیح ندهیم و برویم، همین که آنها را نگاه کنیم درست در زمانی که احتیاج به دیده شدن ما دارند، یعنی تنها کردن آنها. وقتی آدم ها در رابطه ها تنها شوند، درد شروع می شود و هر شخص به درد با روش شخصی خودش پاسخ می دهد. یکی سرد می شود و او هم بدون توضیح محو می شود، دیگر حمله ای نمی کند و با خشم رابطه را تمام می کند. یکی سوال می پرسد و پیگیری می کند و شاید با فرد دیگری وارد رابطه شود. راه های کم کردن درد متفاوت است. در نهایت اگر رابطه‌ای به هر دلیلی جلو نمی رود و شخصی در رابطه راضی نیست، بهتر است به جای به وجود آوردن احساس تنهایی در فرد مقابل از احساساتش صحبت کند و توضیح دهد که نظرش در مورد رابطه چیست. درد واضح تمام شدن رابطه بسیار کمتر از سرد شدن و آرام آرام محو شدن است. وقتی طرف مقابلمان در رابطه با ما احساس بی‌پناهی و تنهایی کند، یعنی بسیار گیج و غمگین شده است. ما در مقابل رابطه و احساسهای فرد مقابل مسئول هستیم. بیایید آدم‌ها را بیشتر از آنچه تنها هستند تنها نکنیم. ما همه از درون شبیه به یکدیگر درد می‌کشیم. ما همه برای دیده شدن و حس شدن وارد رابطه ها می‌شویم. می‌خواهیم خاص دیده شویم و دوست داشتنی باشیم. می‌خواهیم مورد پذیرش قرار بگیریم و تنهاییمان را کمتر کنیم. اگر بدانیم همه ما در نهایت با تمام تفاوت‌ها بسیار شبیه به یکدیگر درد می‌کشیم، دیگر درد دیگری اضافه نخواهیم کرد، مخصوصاً درد تنهایی را. ما همه به اندازه کافی آدم‌هایی را داشتیم که ما را ندیدند و با ما سرد بودند، که ما در کنارشان حتی تنهاتر شده ایم. پس بیایید در رابطه هایمان شفافتر و همدلتر باشیم. اگر نظرمان نسبت به رابطه تغییر کرده است و احساسهای ناخوشایندی داریم، در موردش با احترام و صمیمیت صحبت کنیم و اندوه طرف مقابلمان را بپذیریم و با او همدل شویم. حتی اگر بخواهیم رابطه را تمام کنیم، این نوع تمام شدن دردش کمتر است، بسیار کمتر از مبهم تمام شدن روابط و رابطه ها. وقتی به عشق در نگاه اول زیادی ایمان داریم. الیور استن، تو به عشق در نگاه اول و در یک نگاه اعتقاد داری؟ استن، آره خب، حداقل وقت آدم رو نمیگیرم. هیچ تپش قلبی در اول رابطه تضمین کننده بقای رابطه نیست. تپش های قلب و هیجان های عمیق در ابتدای رابطه زیباست، اما برای ادامه رابطه کافی نیست. این آغاز اتفاق است، اتفاقی به اسم رابطه ها ممکن است با کشش زیبا و هیجان انگیز شروع شوند، اما اگر فقط معیار شروع رابطه سنجش تپش قلب ما باشد، بسیاری از فرصت های دیگر را از دست می دهیم. گاهی آدم هایی هستند که در ابتدا نمی توانند قلب شما را تسخیر کنند، اما کافی است کمی با ذهن و نگاهشان آشنا شوید. آنگاه نمی توانید امنیت و سادگی درونشان را انکار کنید. آدم هایی هستند که نمی توانند در همان لحظه اول برانگیختگی جنسی در شما ایجاد کنند، اما کافی است به خودتان و آنها فرصت دهید. آنگاه ممکن است شگفت زده شوید. گاهی آدم هایی که اصلا فکرش را هم نمی کردید، جذابیت هایی را به شما نشان می دهند که نه به بدن و ظاهرشان ربط دارد و نه به موقعیت اجتماعیشان. جذاب می شوند چون نگرششان شما را زیر و رو می کند، چون تفکر و عقایدشان مربوط به خودشان است. جذابیتی که مربوط به درس‌هایی است که از دردها و رنج‌های زندگیشان گرفتند. جذاب هستند چون راحت با خودشان، با معمولی بودنشان، با جذاب نبودنشان، با تلاش نکردنشان برای تحت تاثیر قرار دادن آدم‌ها، با عمل زیبایی نکردنشان، با بدن و با تصویرشان در ذهن دیگران راحت هستند. این آدم‌ها بسیار آدم‌های امنی برای یک رابطه هستند، امن و حمایتگر. اما ذهن ما به بسیاری از آدم‌ها اجازه نزدیک شدن نمی‌دهد، چون منتظر اتفاق عشق در نگاه اول است. اتفاقی که تضمین کننده ماندگاری هیچ رابطه‌ای نیست، اما قطعاً آغاز یک رابطه است. اگر همیشه منتظر عشق در نگاه اول هستید، اگر به کرات آدم‌ها را ارزیابی می‌کنید و بیشتر آدم‌ها را در حد خودتان نمی‌دانید، کمی دیدگاهتان را نسبت به رابطه عوض کنید. آدم‌های بسیاری وجود دارند که در نظر ما معمولی و غیر جذاب هستند، اما کافی است به خودمان و من مغرور درونمان فرصت بدهیم. آنگاه با دنیاهای عجیبی آشنا خواهیم شد، دنیاهای جذاب و امن
که چشمهای قضاوتگر ما نمیتوانستند آنها را ببینند. وقتی صادق نیستیم، آنچه رابطه با دیگران را مختل می کند این است که هر کس در مقابل دیگری چیزی را مخفی می کند یا به صورت راز نگه می دارد و این کار را اگر لزوما در برابر همه کس نکند، در برابر کسی که الان با او هم صحبت است می کند. من فکر می کنم که شفافیت باید همیشه جانشین راز شود. من روزی را می بینم که دو نفر هیچ گونه رازی در مقابل همدیگر نداشته باشند، زیرا در مقابل هیچ کس دیگری هم ندارند، چرا که زندگی درونی مانند زندگی بیرونی کاملا باز و عرضه شده خواهد بود. محال است بپذیریم که باید بدن ما را تسلیم کنیم اما فکرهایمان را پنهان کنیم. به عقیده من تفاوتی ذاتی میان بدن و روحیات نیست. ما بدن ما را تسلیم می‌کنیم حتی بیرون از هر رابطه جنسی، از طریق نگاه و تماس. شما بدنتان را تسلیم من می‌کنید، من دستم را به شما وا می‌گذارم. وجود هر یک از ما برای دیگری به منزله بدن است، اما از نظر روحی و فکری چنین نیست، هرچند که اندیشه ها گونه‌ای از بدن هستند. این تسلیم شدن با شکوه است. رابطه ها شفابخش هستند اگر هر دو طرف صادق باشند و به یکدیگر اعتماد کنند، هم در بدن و هم در انعکاس فکر خودشان باشند. دوست داشتن جریان عجیبی است. اگر درست و کامل حس شود، بدن و فکر را با هم هماهنگ می کند. قدرتی درونی را بیدار می کند یا قدرت درونی را بیدار می کند، بیشتر تعارض‌های درونی را حل می کند و ما را در مقابل درد تنها روبرو شدن با مشکلات همراهی می کند. دوست داشتن خود درونیمان و دوست داشتن آدم‌ها ما را از راز نگه داشتن دور می کند. ما شبیه کسی می شویم که حس می کنیم و آنها هم در کنار ما شبیه کسی می شوند که دوست دارند باشند. آنچه من هستم، ژان پل سارتر، کتاب اگزیستانسیالیسم و اصالت بشر. توصیه می شود توضیح صداقت در کتاب سبک‌ها و مهارت‌های ارتباطی دکتر نیما قربانی انتشار بینش نو خوانده شود. صداقت هماهنگی زبان بدن و زبان گفتار و زبان لحن است. مکس: ما تمام آنچه لازم است را داریم، تمام آنچه میتواند به ما کمک کند تا رد شویم، که دوام بیاوریم، که دوباره تصمیم بگیریم، که دوباره شروع کنیم، که ادامه دهیم. ما تمام آنچه لازم است را در زندگی داریم: بدن و ذهن. بدنی که دردها را میشناسد و برای همین دردها طراحی شده است. فقط کافی است اجازه دهیم و به عبور جریان درد ایمان بیاوریم، و ذهنی که میتواند آگاه و روشن شود. همینها برای گذر کافی است، برای تجربه و برای لمس عمیق زندگی. باقی توهم است و توقع. زندگی دقیقاً همین اکنونی است که پیش روی ما قرار گرفته است و همیشه در اکنون بخشی از ما ناراضی است. ناراضی بودن حقیقتی تلخ در انسان هاست، در ما است. و برای اینکه بتوانیم با ناراضی بودنمان کنار بیاییم، به آینده فکر کنیم، به برنامه ها و هدف ها. ما برای کم کردن نارضایتیمان بیشترین کاری که میکنیم فرار از همین لحظه است، غافل از اینکه نارضایتی کم نخواهد شد، با هیچ دست آوردی کم نخواهد شد مگر با پذیرش اکنون. اگر بتوانیم در همین لحظه با خودمان و تمام آنچه داریم و نداریم آرام بگیریم، به احتمال زیاد حجم نارضایتی درونیمان کم می شود. برای زندگی کردن همین کافی است. بدن و ذهنی که می تواند روشن شود و از بستگی و تحریف بیرون بیاید. اینها برای لمس زندگی کافی است. اما در بیشتر مواقع ما نمیخواهیم زندگی کنیم، بلکه میخواهیم از زندگی بدوشیم و فقط به دست آوریم، و این اشتباه بزرگ ماست. در ما بخشی ناراضی وجود دارد که هرچه در راستای راضی کردنش تغذیه‌اش کنید باز هم راضی نمی شود. ما با به دست آوردنهای زیاد راضی نخواهیم شد. ما
با به دست آوردنهای زیاد راضی نخواهیم شد. زندگی محل به دست آوردن نیست، محل پذیرش و همراه شدن است. گاهی در میان شلوغی‌های زندگیمان بایستیم و فقط چند لحظه در اکنون قرار بگیریم. در اکنون می‌توانیم حس کنیم و بخش ناراضیمان را آرام کنیم و دوباره برگردیم به مسیر همیشگی به دست آوردن و تلاش کردن. به خودتان این حقیقت را یادآوری کنید: بدن من برای همین دنیا طراحی شده است، پس کمی بیشتر به آن اعتماد کنم. او می‌داند چطور مرا از سختی‌ها و دردها رد کند. ذهنی دارم که روشنگری را می‌تواند بیاموزد و می‌تواند به من کمک کند که از بند تحریف‌ها و دروغ‌هایی که به خودم می‌گویم رها شوم. و به نظر می‌رسد اکنونی وجود دارد که می‌تواند گاهی در آن استراحت کنم و اجازه دهم که زندگی لمس شود با تمام نداشته‌ها و ناکامل بودن‌ها. همین کافی است.